نادری صاحب با مدرد که من نمیخواستم که هیچ دیوارا گپ بزنم، هیچ دیوارا چیز کنم، خودت بسیار خواهش کردی و مشکل خودمون فهمیدم که گپ تا اینجا که رسید خیلی بس باید گپ بزنم. جناب نادری صاحب شما سوال کردین که محال جان در پروگرام خود نام مرا گرفته که من حیث بزرگ یا کلان. پیش از جواب دادنتان یک قصه خورده برتان میکنم. میگه دو دانه سنبقه در بغل دریا شده بود. قصه داشتن دید که در بین دریا یک گشتم در سر یک سنگ لاچار استاده است و حیران مانده کدام سو بره. یک سنبقه در بین دریا در آمد رفت او را در پشت گشتم گفت بیا در پشتم بشی که آب تیرت کنم. گشتم در پشت 6 دیگر دریا تیر کرد تا همین قدر فاصله دریا تیر کردن گشتم سنبقه را یک 3-4 نیش زد. نیش زد سنبقه او را که عذاب تیر کرد آمد پیش دوست خود. دوستش برش تانه داد به فوتی واده هم عذاب تیرش کردی و هم ترا نیش زد. سنبقه برش در جوابش گفت من دیوانه نیستم، من وظیفه خود کردم. وظیفه من یک همکاری، یک کمک، یک خدمت بود و وظیفه از اون نیش زدن بود. پس هر کس وظیفه خود کرد. در این باره بر محال جان همکاری من، کمک من صرف من حیث یک دوست، یک همکار، یک کلان وظیفه بود بس. دیگه چیز نه و دیگه چیز نمیخوایم در این باره من صحبت کنم. سوال دومتون که بود که سری کسان میگه که محال جان خانم من نکاح کردیم. جناب نادری صاحب ما هم شدیدیم این چیزا را و بسیاری گفاره دیگه نال خب مردم دانش کسی بسته کردن نمیتونه، مردم کسی گفته نمیتونه و ما میخوایم که از این مشکلات، از این جنجالات دور باشم، هیچ نمیخوایم باشم. از اون خاطر من روز در ریاست محترم لوی سارنوالی هم تحریری این چیز ماندم و هم حال برای شما میگم که اگر آنو در کسانی که فکر میکنه که محال جان خانم است پس بدون ازی که بگویم امین محال نام زرلشت چون در تذکیره زرلشت نامش است یا وجمه اینمی محال نام زرلشت نام وجمه نام سرمه طلاق است دیگه اینمی یعنی رای آرام و سعی و گریز ازی بر من معلوم میشه که چون فامیل ما راحت شوه و فامیل از اونام و همگی شما که دیگه من همراه تو هیچ چیز ندارم. سوال سیومتان بوده که در وقتایی که شما بودین محال جان خیرات ها و کارهایی میکرد به اطفال کمک ها نخیر وقت نمیکرد. همی 3-4 ماه که ما جدا شدیم 3-4 ماه میشن دمی وقت شروع کردن و در کارش من هیچ چیز گفتنی ندارم. ها من نیست یک دوست یک مشوره بر محال جان دادم میتونم من نیست دوست یا صرف یک من حیث دوست یک انسان که محال جان از آرزوی یک کودک کرده ضرورت از کودک کودک خوبتر است از ضرورت بیرون ها کرده ضرورت برادرزاده های شما نادری صاحب باور کنید که من در 2 ماه پیش 1.5 ماه پیش برادرش بر من زنگ داد. من در لوخیل همراه یک دوستم اونا هم هستم اینجا موجود رفتیم و حالت خانهش که دیدم در اونمو وقت همسایی که در یک اولی 2 فامیل هستن همسایی پالیش 1-2 دانه کمپل برای اونا امانت به طور امانت داد که تفلکای خنک نخوره که بسیار خنک هستن و اونمو حالتی که برادر با غیرتش بود بازم واسه برای من این تکرار میکرد که آجی صاحب یک برادر دیگه ما خانم برادرش گفت که یه دیگه ما هم بسیار وضعش خراب است و تطبیق فروشی میکنه. شما فکر کنید دیگه محال جان یک دور توجه دو طرف میخوایم و دیگه ما هیچ نمیخوایم در این باره در یک واقع بزنیم. محال جان هم نمیخوایم و ما هیچ نوع رابطه هیچ نوع چیز دیگه نداریم. از این خاطر لطفاً مرضی چیزا داشته باشید. وقت خوش، خداحافظ.